این هفته خبر تو خبر خبر داره براتون از ادامه ماجرای بازرسی هسته‌ای از سایت‌های نظامی یا همون PMD و خالی شدن زیر دل دلواپسان نظام. من جسارت میکنم این حرف رو بزنم، ما اگر کل برنامه غنی‌سازیمون رو بدیم بره، بهتر از اینه که همچه اطلاعات حساسی رو در اختیار موساد و سیا قرار بدیم. آژانسی وجود نداره. دو، PMD آژانس قرار است که با استفاده از این دسترسی های بیشتری که پیدا میکنه وارد موضوع PMD بشه. PMD چیه؟ PMD پل بین بخش هسته‌ای و بخش دفاعی ماست. اصلا شما نگاه بکنید، پرسش هایی که آژانس درباره PMD مطرح کرده همش نهایتا برمیگرده به برنامه موشکی ما. یعنی PMD بهانه است برای اینکه اینا بتونن ورود بکنن به حوزه تسلیحات نظامی متعارف، به ویژه به برنامه موشکی ما. این هفته آمانوم گفت in principle Iran has to accept it. می توانیم درخواست دسترسی به سایت های نظامی را بدهیم. در واقع اصولا ایران مجبور است این مسئله را بپذیرد. این دلواپس مجلسی هم پیشاپیش تو فکر برگزاری مراسم ختم هسته‌ای و فاتحه هسته عظما رو از همین حالا خونده. باید خود را مهیای برگزاری مراسم ختم صنعت هسته‌ای کنیم که بعد از این یک صنعت فانتزی بی‌خاصیت خواهیم داشت. باید ببینیم که درخواست بازجویی از مقامات نظامی و امنیتی ما را بدهند، نظارتی که به نظر و در صورت پذیرش نه تنها خیانت به کشور بلکه خیانت به تاریخ و سایر ملت هاست. بعد از این همه تبلیغ و دود و دم، این آخونده 4 دانش آموز رو آورده تا ازشون درباره 5 به علاوه 1 سوال کنه. دانش آموز هم جواب میده که برق از سفاس این حاجی مارمولک میپره. این هفته در ابتدای مشنگستان یک رقابت داریم در رشته جفنگویی. اول میریم سراغ این سازمان گوشت متحرک که وقتی ناهارش رو دیر میدن قار و قور شکمش رو جای مصاحبه پخش میکنن، محصولش میشه یک جفنگ 100 امتیازی. اون چه امروز ما در کشور داریم و از برکاتش استفاده میکنیم، پیشرفت‌های صنعت نظامی داریم، پیشرفت‌های در بین کشورهای جهان داریم، اینها بهره همون عطر خالصانه است که امام در روح ملت ایران جاری کرد و به حمد الله این عطر امروز از طریق حضرت امام خامنه ای عزیز به جوانان این نسل به خوبی منتقل شد. این پاستار کپک زده هم اومد تو جفنگویی روی دست فیروزآبادی بلند بشه، زد تو دنده احمدی نژادی. میکروفون مفت، گوش مفت، بزن تو خط دروغ. مولای ما در جلسه 6 آذر 93 هم فرمودن مردم ما ذاتن بسیجیان، عمده اونها بسیجیان. جایزه پرتاب ترین همایش هفته رو هم باید بدن به این جماعت مسخره که زیر عبای پدرخونده تروریسم نشستن و روزه جهان آری از خشونت میخونن. اونم کجا؟ در اندیشه امام. همایش بین المللی جهان آری از خشونت در اندیشه امام خمینی رحمت الله علیه با حضور بیش از 400 شخصیت سیاسی از کشورهای مختلف برگزار شد. امسال همه مهمانان خارجی این باور و اذعان را دارند که باید دنیای اسلام از خشونت، از تروریسم انشالله عاری بشود و اندیشه امام
باید یک بار دیگه احیا بشه و بازتولید بشه برای مبارزه با خشونت. انقلاباتی که واقع میشد پشت سر انقلاب یه چند هزار از این فاسدها را در مراکز عام میان دار میزنن و آتش میزنن تمام میشه قضیه. این دلال برون مرزی نظام هم اومده توی تیوریش تا از نرخ امام زنگ زده تو بازار زنگبار تعریف کنه. یکی نیست بگه اگه امامتون اینقدر تو خارج مشتری داشت چرا بلند شد اومد ایران؟ میرفت همون زنگبار دیگه. شرق آفریقا تا اینجا 1000 کیلومتر فاصله بود، شاید با هواپیما 10 ساعت راهه. زبان سواحلیه تو تانزانیا، بسیار زبان سختیه. 22 بهمن بود اونجا بودم، جوانان و جوانه اونجا شعر خمینی امام را به فارسی حفظ کرده بودن و برای ما این شعر رو با عشق خوندن براتون. رفتم زنگبار. زنگبار جزیره اقیانوس هند، یعنی این که شهر جزیره زنگبار همه زوارش من 200 سال پیشه، شهر کشور قدیمی. زنگبار هتلی داشت، مدیر هتل مسیحی بود. من که هیچ کس نیستم. وقتی متوجه شد که این آقا سرباز خمینیه، همینا خدا گواهه، بهترین جای هتل برام گرفت. برای برگشت من اومد بهترین کشتی رو گرفت. بعد بچه‌ش آورد، مریض بچه‌ش، گفت سرباز خمینی دست پیش و سر بچه‌م. حالا ببینیم این امامی که اینقدر حلوا حلواش میکنن درباره موضوع روز و مذاکره با شیطان بزرگ چی گفته؟ دولت امریکا به ما چیز کرده بود که روابط ایران با امریکا یه قدری خطر میفته. ای الهی که خطر میفته. ما روابط با امریکا میخوام چه بکنیم؟ روابط ما با امریکا روابط یک مظلوم با یک ظالم است. و توصیه جاودانه به مسئولان نظام. باید چشمشون رو باز بکنن که در دام نیفتن. امریکا دامش الان پهن کرده است در تمام ایران. بله، این چشم باز خیلی مهمه، به خصوص موقع کل کل با گنده تر از خودت.